التماس بچم به نرس گفته است. آخری گپش همون شد. آیا گفته دینا گفته داد. مایلش ما و وای کاری. اکن سیت بچم به نرس التماس بروم ده برو گفته همون گپ زدن. سانی ایم بوقی کرد. من بالاشان ایم داد گفته وای کرد که من بیدار شدم. آیا گفته داد سانی. این نقلی همسایگان غیب‌الله و زرنگار مجیدوف هاست که شب 15 به 16 دکبر به طور مرموز جان باختند. در شب حادثه 3 فرزند آنها جان به سلامت بردند و آنچه را که دیدند به ساکنان و مقامات گفتند. دختر کلانی آنها 7 ساله، میانیش 4 ساله و خردیش 1.5 ساله است. به گفته آنها والدینشان با حملگران درگیر شده مقاومت کردند ولی خود به هلاکت رسیدند. دوتا گفت. مسکه سیاه پشتگی آیا گفته داد نمیدونم. تیلای پلمایه همشه پفته میانه و گفته دختر چه شما خیلی گفت. ایم سانی ویشل سوشل کمی دستش با آمدمان دمون کتی زده همون دوتا مردک گفت. پیوندان عائله مجیدوف ها میگویند غیب‌الله مجیدوف 35 ساله و زرنگار مجیدوف 28 ساله زن و شوهر مهربان بودند و با اهل دهه مناسبت خوب داشتند. و هم خیلی بچه بود که یگون برد که گنده زدگی نیه. انا خیلی بچه بود همه ما وی نغز میدیدیم کلینده ما آوای نغز بود. کای باشد اگر خاله جان گفته یه سش میره. غیب‌الله مجیدوف صاحبکار بوده یک زندگی میانه حال داشت. چند سال پیش امارت نو ساخته در کنار دهه حصارک شهر کانیبادام همراه عائله‌اش حیات مستقلانه بنیاد کردند. من باید میکنم برای پول چیزش گرفته. خودش جانش مام بود همونه یگان زدک زایده که میاد یگان چیزی وای می وحشی می من همون به حیران میشم. در دوری تقریباً 500 متر از حولی عائله مجیدوف در آن شب 2 عضو عائله شاکروف نیز به قتل رسیدند. عایشه شاکروی 70 ساله نفقه خور بوده، جولان شاکروف 44 ساله به مهاجرت مهنتی می رفته است. در روز ثبت این گزارش در خانه آنها به جز از تفتیشگران پیوندان و نزدیکانش نبودند و جزئیات مرگ مادر و فرزند معلوم نیست. مقامات تا این لحظه درباره این حادثه هیچ شرح نمی‌دهند. رادیوی آزادی برای گرفتن شرح رسمی حادثه به شهرداری کنیبادام و دفتر مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان مراجعت کرد ولی پاسخ دریافت نشد. دهه حصارک یا سابق قرغانچه یک دهه خرد در نزدیکی مرکز شهر کانیبادام است. با رخداد حادثه نوی مرگ ساکنان اینجا بعد از ماه مارس امسال درباره کشته شدن اعضای دست کم 6 عائله در شهر کانیبادام گزارش رسید. انگیزه کشتارها ناروشن مانده، عاملان بازداشت نشدند. معلوم نیست این حادثه ها حلقه های یک زنجیرند یا از هم جدا، دزدی و غارتگری اند یا وحشت انگیزی. دادگاه های تاجیکستان تا این دم 2 کس را برای دست داشتن در قتل های مرموز کانیبادام به حبس محکوم کرد. پیوندان برخی از کشته شده ها میگویند اگر اینها قاتلان اساسی باشند پس چرا کشتار عائله ها در کانیبادام تا حال دوام دارد؟ رئیس ولایت سوخ به کشتار چند عائله در شهر کانیبادام واکنش کرده گفته است تفتیش این حادثه ها تحت توجه رهبریت دولت قرار دارند. به اطلاع منبع برای دریافت کردن عاملان این کشتارها بهترین مفتشان و کارشناسان از تمام مقامات حفظی حقوق و ترتیبات سرجم آمده برای در مهلت کوتاه‌ترین پیدا نمودن جنایتکاران تلاش دارند. در خبرنامه رسمی آمده است که در کانیبادام ستاد و نوبتداران اختیاری تشکیل شده در کوچه ها دوربین های نظارتی گذاشته می شود. ولی دفتر مطبوعات رئیس ولایت سوخ درباره شمار قربانیان کشتارهای اخیر در کانیبادام و اینکه چرا گناهکاران پیدا نشده‌اند چیزی نگفته است. فرزا محمدی، رادیو آزادی، شهر کانیبادام.